اپل ترنوور یا شوسون سیب فرانسوی، یه شیرینی خیلی خوشمزه که با خمیر میلفوی آماده میشه و امروز میخوایم با همدیگه مراحلش رو یکی یکی انجام بدیم. سلام، من محمدم. منم پویا. خوش اومدید به آشپزخونه پرکیت. وقتش رسیده که خمیر میلفویی که آماده کردیم و بیاریم از فریزر بیرون و الان یه شیرینی به شدت جذاب و خوشمزه باش بزنیم و لذت ببریم. پس تا انتهای ویدیو همراهمون باشین و ویدیو رو حتما لایک کنید که پر انرژی بریم که شروع کنیم. خب اول قراره با همدیگه کارامل خشک درست کنیم. برای درست کردن کارامل خشک بدون قابلمه میاریم، دما متوسط رو به کم. شکرمون رو به قابلمه اضافه میکنیم. دقت کنید که کل شکر رو پخش کنید کف قابلمه، یعنی گوله نشه یه جا یا رو هم دیگه تلمبار نشه. حالا بهش اجازه میدیم تا آروم آروم آب بشه و کاراملی بشه. توی این فاصله من سیبا رو پوست میکنم و کیوب خوردشون میکنم. خب موقعی که شکرمون داره کاراملی میشه دقت کنید زیاد، یعنی اصلا لازم نیست همش بزنید. از این بالا ببینید صرفا میتونید با تکون دادن کاراملتون توی قابلمه شکرهایی که هنوز ذوب نشده رو بهش اضافه کنید و همینجوری ادامه بدید تا کل شکرتون کاراملی بشه. درجه کاراملی شدن شکر هم کاملا به سلیقه شما بستگی داره. اگه دوست دارید که یه کوچولو تلخی کارامل رو حس کنید میتونید بذارید بیشتر کارامل بشه و اگه اونجوری دوست ندارید میتونید روشن‌تر بقیه مراحل رو انجام بدید. ببینید شکرمون که به این حد رسید کافیه. حالا وقتشه که سیبا رو به کاراملمون اضافه کنیم. شوک دمایی که سیب سرد به کاراملمون میده باعث میشه که ببینید یه تیکه های این شکلی از کارامل رو به صورت گوله گوله داخل قابلمه‌مون ببینید و وقتی بذاریم یک کمی روی حرارت بمونه سیبا شروع میکنه به آب انداختن، گرم شدن و اون کاراملی که داشتیم حل میشه و به خورد سیبامون میره. وقتی دیدیم سیبامون کم کم داره آب میندازه و شروع کرد به نرم شدن وقتشه که بهش کره رو اضافه کنیم. خب الان کره رو بهش اضافه میکنیم. خب بعد از اضافه کردن کره در قابلمه رو میذاریم و اجازه میدیم که سیبمون به آرومی شروع کنه و با کارامل پخته بشه و نرم بشه. دیگه کمی که سیبمون پخت وقتشه که دارچین رو بهش اضافه کنیم. جوز هندی و مجددا میذاریم بپزه تا آب سیبمون کشیده بشه. عطر کارامل خیلی خوبه. بعد از اینکه آب سیبمون کاملا کشیده شد از رو حرارت برمی‌داریم و اجازه میدیم تا خنک شه. خب خمیرمون رو از فریزر درآورده بودیم، گذاشته بودیم توی یخچال، تقریبا 5-6 ساعت توی یخچال بود تا کاملا دیفراست شه، یعنی یخزدایی بشه و الان خمیرمون آماده مصرفه. یه تقریبا 10 دقیقه هم از یخچال بیرون میذاریمش تا اگر لایه‌های کره‌ایمون خشک شده وسطش، یعنی سفت شده، یکم نرم بشه ولی همچنان خمیرمون سرده و میریم که خمیرمون رو باز کنیم و ازش استفاده بکنیم. خب تلفن خمیر رو باز میکنیم، سطح کارمون رو آرد میکنیم. همونطور که توی ویدیو آماده کردن خمیرمون گفتیم سطح کار رو خیلی کم آرد بپاشیم که خمیر آرد زیادی به خودش جذب نکنه. خب عرض خمیرمون رو 20 تا 30 سانت باز میکنیم، ترجیحاً روی 30 سانت 27 سانت و طول خمیرمون رو انقدری باز میکنیم تا ضخامت خمیرمون تقریبا به 3 میلیمتر برسه. روی خمیرم یه مقدار آتشی میکنیم و حالا با وردنه شروع میکنیم به پهن کردن خمیر. عرض خمیر که به حدوداً 27 تا 30 سانت رسید خمیر رو برمیگردونیم و الان روی طولش با وردنه میریم تا بازش کنیم. بعد از اینکه ضخامت خمیر به حدوداً 3 میلیمتر رسید خمیرمون رو برمیگردونیم و اضافات دو طرفش رو میگیریم تا یه مستطیل یک دست بهمون بده.
خب حالا به یه دونه رینگ گرد ساده احتیاج داریم. رینگ رو روی خمیر میذاریم و با چاقو دورش رو میبریم. چرا رینگ رو فشار نمیدیم؟ به خاطر اینکه لایه های خمیرمون رو نکشه، به همدیگه فشارشون نده، سر خمیر رو به همدیگه نبنده که موقع پختن این لایه ها از همدیگه خیلی راحت باز شه. پس رینگ رو روی خمیر میذاریم و با یه دونه چاقوی کاتر دور خمیر رو میبریم. خب بعد از اینکه خمیرمون رو برش دادیم میایم شیر رو به زرده تخم مرغ اضافه میکنیم و شروع میکنیم با یه دونه همزن اونا رو یک دست کردن. حالا خمیرایی که باز کردیم میایم و گوشه 1/2 رو با این شیر و تخم مرغی که درست کردیم اگواش میکنیم، رومال میکنیم. ببینید دقیقا این شکلی، این یه تیکه رو ببینید تو همین محدوده باشه. حالا بعدی حالا از سیب کاراملی که آماده کردیم برمیداریم حالا خمیرمون رو تا میزنیم و دو طرفش رو به هم دیگه میرسونیم. نذارید مواد بیرون بزنه و با این انحنای دستتون یه فشار آروم به خمیر بدید. حالا شیرینیامون رو میذاریم داخل فریزر تا یخ بزنه و وقتی یخ زد اونا رو بهشون رومال میزنیم و میذاریم داخل فر تا بپزه. خب بعد از اینکه خمیرامون توی فریزر کامل یخ زد ما برگشتیم. من میرم خمیرا رو بیارم، ادامه ماجرا رو با هم دیگه انجام بدیم. خب خمیر رو از ظرف خارج میکنیم، روی دونه تخته میچینیم. آره کاملا یخ زده و شبیه سنگ سفت شده. خب حالا با یه دونه چاقو شروع میکنیم روی خمیرامون چند تا دونه خط میندازیم. خیلی عمیق نباشه که خمیرامون رو پاره کنه، در حد یه خط کافیه. چه خطی؟ خب الان ترکیب شیر و تخم مرغمون رو میاریم، بدون براش نیاز داریم و شروع میکنیم از این ترکیب شیر و تخم مرغ روی خمیرمون رومال میکنیم. یه نکته بگم، خمیرا رو که دارید توی فریزر میذارید توی ظرف دربسته بذارید. من اول توی سینی سلفون کردم گذاشتم که خمیرا رو هم میچینم دفرمه نشه. بعد از اینکه یه مقدار خودش رو گرفت داخل یه ظرف انتقال دادم. میتونید داخل فریزر نگه دارید تا مثلا یه ماه هم میتونید نگهش دارید و هر وقت دلتون خواست بپزید. الان 24 ساعت گذشته از زمانی که اینا رو گذاشتیم توی فریزر، ولی بعد از اینکه یخ زدن اونا رو به یه ظرف دربسته انتقال کنید که روش خشک نشه. قبل از اینم که بخواد بره توی فریزر یه دور روشون رو رومال یا اگواش کنید که پوسته خمیرتون خشک نشه. بریم بپزیم. برای پختش کف سینیتون میتونید کاغذ روغنی بندازید و بچینید و بذارید بپزه. اگر از این صفحه های نچسب، تفلون، حالا ورق نسوز، هر چیزی که دارید استفاده میکنید فرقی نمیکنه، ولی من دارم از ایرمت استفاده میکنم. این گردش هوا ایجاد میکنه و حالا از این ابزاری که تو خود فرمون هست ایرمت رو روش میندازم که هوا کامل زیر و روی خمیرم بچرخه. به خاطر پخت یک نواختر، ولی اصلا مشکلی نداره که کف سینیتون کاغذ روغنی بندازید و روی همون بپزید، مشکلی نداره. من هم ترجیح دادم، یعنی یه تست دارم خودم میگیرم ازش، ولی میدونم حالا نتیجه خوب میشه، ولی میخوام ببینم تفاوتش با کاغذ روغنی چقدر فاحش میتونه باشه. ولی خب با کاغذ روغنی هیچ مشکلی نداره. روی کاغذ روغنی بچینید، بذارید داخل فری که از قبل حتما گرمش کردید، حداقل 1 تا 20 دقیقه کامل داغ شده باشه که اون توی دمای اتفاق بیفته و یکی یکی میچینیم و انتقالش میدیم به فر تا بپزه.
حتما این مرحله رو قبل از اینکه یخ خمیرمون بخواد باز بشه انجام بدیم و بذاریم بپزه. این به خاطر همین شوک دماییه که باعث میشه لایه‌های خمیر و کره از هم باز بشه و این هزارلا بودن خمیرمون مشخص بشه. خب پس بریم بذاریم تو فرو، بعد از پخت بیاریم با هم دیگه نتیجه رو ببینیم و سرو کنیم. خوشمزه و جذاب و حتما بزنید و از خوردنش لذت ببرید. مرسی که تا انتهای این ویدیو همراهمون بودید. اگه خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، چنلمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن رو روشن کنید که از آموزش‌های بعدیمون هم مطلع باشید. حمایت‌های شماست که همیشه راهو برای ما هموارتر میکنه. تا یه ویدیو دیگه با پورکیت، بدرود. خیلی خوشمزه شد.